درود بر شما. پنجم آذر ماه 1400 خورشیدی و 26 نوامبر 2021 میلادی. امشب در صفحه آخر بخش دوم گفتگو با افسر سازمان اطلاعات سپاه سرهنگ پاسدار علی رضایی رو خواهیم داشت. آقای رضایی تا قبل از بازداشت و اخراج از سپاه در سال 1395 جانشین اطلاعات سپاه استان اردبیل بودند. امشب در بخش دوم این گفتگو فقط متمرکز میشیم بر مسئولیت و وظایف سپاه، به ویژه اطلاعات سپاه در مقابله با مردم و در فعالیت‌های برون مرزی که حالا پیش میریم. سعی میکنیم مختصر و جمع جور صحبت کنیم تا جواب‌های مفید رو از آقای رضایی داشته باشیم. آقای رضایی خوش آمدید به امشب صفحه آخر. من اجازه بفرمایید از همین آغاز سوال‌ها رو شروع بکنم بدون هیچ مقدمه‌ای و سعیم میکنم که سوالهای خودم رو ازتون بپرسم و هم سوالهایی که بیننده ها فرستادن. نخست اجازه بفرمایید که با رابطه اطلاعات سپاه با مساجد شروع بکنیم، به ویژه شما در اردبیل سید حسن عاملی، آیت الله عاملی، حدود 20 سال، یعنی از سال فکر میکنم 1381 ایشون امام جمعه و نماینده ولی فقیه در استان اردبیل بوده است. الان هم هست که نمیدونم عکسش رو دیدیم یا ندیدیم، با یکی از فرماندهان سپاه رحیم نوعی اقدم بود عکسی که دیدیم، حالا باز میتونیم ببینیم که فکر میکنم رحیمی رحیم نوعی اقدم اولین فرمانده اطلاعات نیروی زمینی سپاه بود، که خب اطلاعات نیروی زمینی سپاه مهمترین بخش اطلاعاتیه در واقع سپاه از غیر از سازمان اطلاعات سپاه. بله دارین میبینین دیگه. آقای رضایی خواهش میکنم نخست بفرمایید از همین آیت الله عاملی در اردبیل برای نمونه، که ایشون به اونا نماینده ولی فقیه، رابطش با اطلاعات سپاه در اردبیل چگونه است، چه میکنه، چقدر نفوذ داره و چقدر خطش خونده میشه، چقدر بفرمایید خواهش میکنم. بله عرض سلام خدمت شما و همه بینندگان عزیز و ارجمند، ممنون که دوباره به بنده وقت دادید. خب این سوال رو چندین بار من دیدم تو کامنت ها گذاشته بودند. آیه سید حسن عاملی در دهه 70 استاد اخلاق بود و جلسات خیلی خوبی رو برگزار میکرد. من خودم شاید 5 سال متمادی در ماه رمضان پای منبر ایشون بودم و از به اصطلاح مباحث اخلاقیشون در حد خودم استفاده کردم. اما بعد فوت مرحوم مروت ایشون رو آوردند و امام جمعه کردن، البته 1-2 سال بعد بود. ایشون در دوره‌ای که هنوز مسئولیت نداشت آدم خیلی منتقدی بود و به دفاع از مردم و فقرا معمولا دولت مردان رو مورد انتقاد قرار میداد. اما پس از اینکه ایشون اومد و 1-2 سال اول رو به اصطلاح سیاسیون استانداری دیدن که مایه دردسر هست، با یک ترفندی ایشون رو آلوده کردن به قول خودش به خنزر پنزر دنیا و با انتصاب نابجای برادرزاده ایشون به اصطلاح مسئولیت های اقتصادی در استانداری اردبیل و بعد مدیر کل صنعت معدن و تجارت کردن ایشون، در واقع آقای سید حسن عاملی رو خل سلاح کردن و از اون به بعد دیگه چیزی جز به به و چهچه از سید حسن عاملی نسبت به دولت مردان نشنیدیم. ضمن اینکه به اصطلاح سپاه قدس مخصوصا ایشون رو دید که سخنانش مورد توجه قرار میگیره در جمهوری آذربایجان، به اصطلاح ایشون رو تبدیل کرد به سخنگوی خودش و ارتباط بسیار نزدیکی با سپاه و سپاه قدس داره، ضمن اینکه بالاخره همه امام جمعه ها محافظشون و راننده شون از پرسنل سپاه هستن. خود سپاه قدس یعنی معاونت 5000 سپاه قدس جلسات ثابتی رو با ایشون داره، معمولا حالا اون موقعی که قبل کرونا بود چهارشنبه ها این جلسه رو میذاشتن و تقریبا همه موضع گیری هایی که ایشون در حوزه آذربایجان یا حتی بحث ترکیه و به اصطلاح داغستان و
حتی حوزه بالکان داشت به نوعی به سفارش سپاه قدس صورت می گرفت. صحیح، یعنی در واقع بازوی تبلیغاتی سپاه قدس در استان هستیشون یا نیروی قدس در استان؟ نه استان، در منطقه. در منطقه بالاخره حوزه. بله بله. ببینید اصولا حالا این ویژگی رو اون منطقه و اون استان اردبیل داره و استان همجوار و بعد همسایه های شمالی. خیلی خوب، اصولا امام جمعه ها که نماینده خامنه ای در استان ها هستن با اطلاعات سپاه چه همکاری دارن؟ مستقیما با اطلاعات سپاه نیستند. البته اطلاعات سپاه گزارشاتی رو بهشون میفرسته، حتی بعضا در سالهای اخیر روی به اصطلاح خطبه های نماز جمعه شون هم تأثیر میذاره. یعنی مثلا خود شخص آقای عاملی روزهای پنج شنبه رو تعطیل میکنه و مطالعه میکنه برای خطبه ها، چون از اون ستاد مرکزی شون هم گزارشات میاد، گزارشات اطلاعاتی هم روز چهارشنبه براشون ارسال میشه که بتونن ازش استفاده بکنن. هر کجا لازم شد با ایشون میتونن جلسه بذارن و از به اصطلاح پشتیبانی ایشون استفاده بکنن. یعنی رابطه یه همینو میخواستم فقط جمع‌بندی بکنم، رابطه تنگاتنگی هست بین اطلاعات سپاه با امام جمعه ها نمایندگان ولی فقه. بله بله. ببینید اصولا رابطه مساجد با اطلاعات سپاه چگونه است؟ مساجد که عرض میکنم طبیعتا غیر از نماینده ولی فقیه، منظورم این است که چه از نظر خبرچینی، چه از نظر احیانا تعقیب مراقبت، چه از نظر ارتباط، شاید من نمیدونم مثلا بسیج یا اون بخش اطلاعاتیش مثلا اگه هست با مساجد به طور کلی، چه با متولیان مساجد چه با خود مسجد به عنوان یک نهاد در واقع. خواهش میکنم. دوره اوج استفاده سپاه از بسیج برمیگرده به زمان جنگ که بالاخره پایگاه های مقاومت خیلی فعال بود و تبلیغاتی که در مساجد صورت می گرفت برای جذب نیرو و اعزام به جبهه ها خب خیلی موثر بود. بعد جنگ مخصوصا در دهه 70 خیلی از این پایگاه ها بسته شد، چون بالاخره فعالیت آنچنانی وجود نداشت. اما بعدها به خصوص در دهه 80 اومدن و با طرح به نام طرح صالحین خواستن که بسیج رو دوباره احیا بکنن در مساجد و تا حدودی هم حداقل هفته یک بار تونستن بخشی از نیروها رو به مساجد بکشونن. اما چون شما فرمودید که رابطش با اطلاعات طبیعی هست، در جلسه قبلا گفتم هر کجایی که پایگاه مقاومت وجود داره حداقل یک نفر به عنوان مسئول اطلاعات وجود داره که میتونه تا هفت نفر رو به عنوان عوامل اطلاعاتی و مخبرین بسیجی ازشون استفاده بکنه. البته این رو در کل توضیح بدم که اون رونقی که الان به اصطلاح مساجد داره مخصوصا در حوزه بسیجی خیلی خیلی کم هست. یعنی به عنوان، میخوام ببینم که آیا مساجد به هر حال همچنان به عنوان مرکز خبرچینی، خلاصه غیر از مرکز تبلیغات، استفاده میشود توسط بسیج و اطلاعات سپاه یا نه؟ بله قطعا. خب من یک سوالی رو میخونم از یکی از بیننده ها که نوشته است: اگر ممکن است از مهمانتون سرهنگ رضایی صریحا در مورد عملکرد سپاه در مهندسی انتخابات 88 بپرسین. به طور مشخص آیا من قبل از اینکه اینو ادامه بدم عرض بکنم که سرهنگ سپاه علی رضایی که در این برنامه باز در خدمتشون هستم بنده، ایشون سال 95 که از سپاه اخراج میشن و در برنامه هفته پیش اشاره هایی کردن ایشون که دوره یک سال زندان و اینها و بعد فرار میکنن در واقع از ایران، یعنی قاچاقی از ایران خارج میشن، طبیعتا ارتباطاتشون بسیار محدود است. من اینا دارم تونتون میگم که خودشون نخوان توضیح بدن، خلاص تو رو دروسی هم بعضی وقتا گیر میکنن، چیزی رو مجبورن بگن چیزی نگن. خلاصه ارتباطات طبیعتا یک شخص فراری به ویژه یک افسر ارشد سپاه، اطلاعات سپاه از ایران بسیار محدوده، بسیار چک میشه در ایران با هر کسی. بنابراین حرف دقیق اگر از سرهنگ پاسدار علی رضایی بخوایم بشنویم باید قبل از، مربوط به قبل از سال 95 باشه. یعنی اینکه مثلا سال 96 چه اتفاق افتاد، تعداد کشته ها چقدر، کی سرکوب کرد سال 98 فلان، اولا همه حکومت در سرکوب ها اینجوری نیست بگیم اون فرد متهم این فرد محکوم.
سال 98 نه بعد از سال 95 رو سوال ها رو آنچه هایی که برام فرستادین با اجازه همتون من فاکتور گرفتم. خلاصه میخونم دوباره. اگه ممکن از مهمانتون سرهنگ رضایی صریحا در مورد عملکرد سپاه در مهندسی انتخابات 88 بپرسید. به طور مشخص آیا تقلب در انتخابات با اضافه و کم کردن رأی ها و صندوق هاست یا آنطور که آقای محمدرضا خاتمی یک بار گفتند صرفا با عوض کردن اعداد فقط که اعلام میکنند؟ خواهش میکنم. ببینید سطوح تقلب در انتخابات سطوح متفاوتی است، از همون ابتدایی که بحث نظارت استصوابی هست تا اون مرحله‌ای که آرا اعلام میشه. خب یک زمانی وارد کردن به اصطلاح صندوق‌ها خیلی مطرح بوده. مثلا قدیمی‌ها همیشه میگن که ما چند تا صندوق اضافی داشتیم، اگر به اصطلاح انتخابات بر وفق مراد اون سازمان پیش نمی‌رفت، با ادعای این که چند صندوق مونده، حتی اسامی هم بعضاً به شوخی میذارن، مثلا صندوق زیندرسی مونده، این آرا رو اضافه میکردیم تا بتونن به اصطلاح اون نفراتی که مد نظر هست از دل صندوق بیرون بیاد. اما به نظر من در سالهای اخیر دست بردن به خود آمار بیشتر مد توجه بوده، چون من خودم هم در چند انتخاباتی که بودم، خب همزمان مثلا وقتی آرا شمرده میشد و صورت جلسه میشد، این عواملی که در مساجد و صندوق ها بودن اعلام میکردن به سپاه که مثلا صندوق محله فلان شمارش شد فلان تعداد بود. من هیچ وقت ندیدم که مجموع آرای اعلام شده دقیقا منطبق باشه با اون آرایی که جز به جز اومده. حالا اینکه چه کسانی دستکاری میکنن و با چه هدفی و چگونه سیاست گذاری میشه، خب این در سطح من نبوده، ولی بارها من خودم شاهد بودم که آمار اولیه با آمار ثانویه خیلی متفاوت بوده. یعنی در واقع اون چیزی که آقای خاتمی، محمد رضا خاتمی گفتند شما تایید میکنید؟ بله، به نظرم این اتفاق افتاده. خب در استان اردبیل سال 88 مشخصا سیاست سپاه و اطلاعات سپاه چگونه بود؟ چه در مهندسی انتخابات، حالا یکم توضیح دادین، چه در مقابله با اعتراضات مردم به ویژه؟ خب همیشه سعی میشه مخصوصا در استانهای کوچک، حتی در خود تهران هم همینطور هست، که جلوی اون هسته اولیه‌ای که باعث بروز تجمع و اعتراض میشه اون رو بگیرن. در فراخوان‌هایی که صورت میگیره، در همه فراخوان‌ها، فرض بفرمایید مثلا برای روز فردا مثلا ساعت 5 عصر دعوت به تجمع میشه، اولین رده ای که اعلام آماده باش میکنه همین سازمان اطلاعات هست، یعنی اطلاعات اون منطقه. ابتدا از بسیج استفاده میکنه، گشتای بسیج رو در اون منطقه فعال میکنه، عوامل، منابع، مخبرین، حتی لازم شد فعالیت های شنودی رو انجام میده که اون افرادی که به عنوان هسته مرکزی میتونن تجمع رو شکل بدن اینها شناسایی بشه و قبل از اینکه دست به کاری بزنن بتونن اینها رو حذف بکنن. معمولا هم این اتفاق میفته، یعنی بالاخره اونهایی که میخوان این تجمع رو شکل بدن یکی دو ساعت قبل تو اون منطقه میان سرکشی میکنن و معمولا هم یکی دو بار که تردد میکنن، چون دوربین هایی هم هست گاهن، اینها مورد شناسایی قرار میگیرن و عمدتا در استانهای کوچک اینجوری هست که اینها رو از اون منطقه دور میکنن، یعنی سوار ماشین میکنه تا برسونه به جایی که عموما حاشیه شهر هست. اون ماجرای پلیس خوب و پلیس بد و یکی تشر میاد و کارت شناساییش رو میگیره، احتمالا دو تا هم سیلی بهش بزنه، خب طبیعتا اون کسی هم که هست التماس میکنه که ولم کنید و به اصطلاح کمک کنید، با گرفتن یک کارتی تعهدی این رو در 10 کیلومتری مثلا اون منطقه ول میکنن و میگن که مثلا فردا برو کارت تو از اداره اطلاعات بگیر، در حالی که این رو مثلا اطلاعات سپاه گرفته. اینجوری رفع خطر میشه. در سالهای گذشته اکثر به اصطلاح کنترل تجمعات در استانها و شهرهای کوچک به این شکل بوده. البته خب مراحل سرکوب هم هست، یعنی همچنان که این اتفاقات در حوزه اطلاعاتی داره انجام میگیره، یگانهای ویژه نیروی انتظامی میان مستقر میشن. این یگانها به شدت ترسو هستن، این رو خدمت مردم بگم. من بارها شده که مثلا یگان ضد شورش در اون صحنه مستقر شده، اما مثلا فرمانده پلیس یا رئیس اطلاعات پلیس
با سپاه تماس میگیره که حداقل یک نفر پاسدار مثلا با بیسیم و اینا بیاد جلوی اینها، اینها مطمئن بشن که به اصطلاح سپاه پشتیبان اینها هست. به این طریق به نیروی انتظامی روحیه میدن. خود نیروی انتظامی هم میدونه که اگر شرایط وخیم شد اینها خودشون عقب خواهند کشید و سپاه وارد عمل خواهد شد. لذا با این قبیل شگردها هم اون نیروی انتظامی رو به نوعی اونجا نگه میدارن، همین که سعی میکنن با مانور قدرت جلوی شکلگیری تجمع رو بگیرن. آقای رضایی، درباره بازداشت افراد در محل شما فرمودین که اینا رو یکی از راه‌های در واقع معمول اطلاعات سپاه میفرمایید دیگه، که میگیرنشون میبرن مثلا 10 کیلومتر اونورتر، کتکی بهشون میزنن و آشالاش ولشون میکنن، کارتشون هم میگیرن، میگن مثلا فردا بوی بگیر. سوالم اینه که آیا معمولا کتک خورده ها در واقع جا میزنن و شکر میکنن که نگرفتنشون بنزنشون زندان؟ چون قاعدتا باید هدف این باشه وقتی که رهاشون میکنن. دانه. یا اینکه نه، هستن کسایی توشون که عقب نمیکشن و باز، یعنی بوده ان تجربه شما و باز فردا میرن برای تظاهرات مثلا. خب این چنین آدم هایی هم بودن، مخصوصا در منطقه آذربایجان، اونجایی که موضوع حق هست. مثلا اعتراضات که در سال مثلا 85 اتفاق افتاد سر تحقیر ملت آذربایجان یا موضوعاتی مانند دریاچه ارومیه و این قبیل ها، بالاخره کسانی هستن که کوتاه نمیان. در حوزه سیاسی هم همین طور هست. به هر حال افرادی هستن که مواضع جدی دارن و کوتاه هم نمیان. البته خب اون روشی که گفتم اون یکی از روش ها بود. دلیلش هم این بود که اون موقع که من بودم در واقع سپاه هنوز ضابط قضایی نشده بود، یعنی نمیتونست حکم بگیره و بازداشت و دستگیر بکنه. اما بازداشتگاه های موقتی رو، مثلا یک فرض کن سالن ورزشی رو به عنوان بازداشتگاه موقت در نظر می گرفتن که اگه تجمع به خشونت کشید اونجا دیگه سپاه میتونست حکم بگیره و وارد بشه، اونجا به صورت تله‌ای بازداشت بکنن، که ما اینکه در همون سال 85 این کار رو کرده بودن. ببینید، یکی از راههایی که اون افراد رو داریم صحبت میکنیم، یکی از راههایی که دنبال میکنن شنود تلفنیه. شنود تلفنی به ویژه از زمان دیگه رایج شدن موبایل، شنود تلفنی مرجعش کجاست؟ وزارت اطلاعات یا اطلاعات سپاه؟ اینا یا مستقیم به مخابرات میگن این شماره ها رو، یعنی منظورم اطلاعات سپاه مثلا، آیا مستقیم به وزارت ارتباطات و به مخابرات میگه که این شماره ها رو مثلا بذار رو شنود؟ این مسئول و واحد معینی داره؟ خواهش میکنم بفرمایید. بله، نه اصلا مخابرات هیچ کار است، هیچ مسئولیتی در این حوزه نداره. سیستم رو طوری طراحی کردن که به اصطلاح میاد و از قوه قضاییه عبور میکنه. این موضوع شنود تحت عنوان اصل 25 قانون اساسی یا تحت عنوان تعمیر خط مطرح است. حتی اون فرمی که برای گرفتن مجوز شنود میگیرن روش نوشته تعمیر خط. در قوه قضاییه یک قاضی شنود یا قاضی اصل 25 هست که معمولا رئیس کل دادگستری هر استان قاضی شنود اون استان هم هست. در وزارت تنها جایی که در استان ها میتونه شنود بکنه وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه هست. بقیه رده ها مثل حفاظت اطلاعات ها و نیروی انتظامی و غیره اینها به صورت متمرکز از تهران میگیرن. اما اطلاعات سپاه فرض بفرمایید قرار باشه یک کیسی رو مورد شنود قرار بده، روی اون فرم تعمیر خط دلایلی که این شخص بایستی مورد شنود قرار بگیره رو مینویسه، مسئول حقوقی میبره پیش قاضی اصل 25 و ایشون دستور میده، همون قوه قضاییه این رو وصل میکنه. وقتی وصل کرده ایشون برگشت، معمولا یک رو به بعد هر گونه تماسی که طرف گرفته باشه یا پیامک هایی که رد و بدل شده باشه در اون رده قابل دیدن هست و کارشناس میره و مورد شنود قرار میده و اینم میمونه، یعنی مستقیم نیست. ممکنه مثلا در طول روز 10 بار تماس بگیره، یک بار کارشناس بره همه رو گوش بده. اما این رو به استحضار برسونم که بیشتر از موضوع شنود آنلاین تلفنی موضوع پیامک ها مهم هست. این رو عزیزان دقت بکنن، پیامک ها تا چند سال در آرشیو میمونه، یعنی اکثر جاهایی هم که
به اصطلاح کسی رو متهم میکنن و مجبور به اعتراف میکنن از روی پیامک هاست. لذا در ارسال پیامک ها خیلی باید دقت بشه. آقای رضایی، در بین اپلیکیشن هایی که هست در ارتباط های تلفنی، چه در داخل کشور چه در خارج از کشور، کسی هم که داخلا معمولا از این اپلیکیشن ها ممکنه من نمیدونم در ارتباطات استفاده کنه، حالا پیامک ها شما فرمودین، غیر از پیامک های تلفنی که مربوط به ایرانسل و بقیه هست، یعنی شرکت ایرانی، واتساپ، تلگرام و بقیه این اپلیکیشن ها، کدامش غیر قابل شنود یا غیر قابل باز کردن قفلشون؟ آیا اصلا هست چنین چیزی؟ فرض کنید که بنده با شما که در ایران هستید از طریق واتساپ تماس میگیرم یا از طریق مثلا چت سیکرت چت تلگرام، آیا اینا رو میتونه اطلاعات باز بکنه یا نه؟ واتساپ و سیگنال، نرم افزار سیگنال، امن ترین هست. این دوتا چون به اصطلاح رمزگذاری سرتاسری میشه قابل شنود نیست، مگر اینکه تلفن کسی رو آلوده بکنند به اصطلاح نرم افزارهای جاسوسی و این نرم افزارهای جاسوسی مثلا گاهی اسکرین شات هایی رو بگیره و ارسال بکنه. لذا تماس با واتساپ امن هست، اما بایستی یک آنتی ویروس قوی روی گوشی باشه که یک وقتی آلوده نشه گوشی ها. بله. تلگرام نه، امن نیست خیلی. بسیار خوب. آیه رضایی، چه کسانی معمولا هدف شنود تلفنی هن؟ منظورم غیر از مواقع اضطراری و بحرانی جامعه یا تظاهرات و این هاست، معمولا اون چه کسایی اساساً که شنودشون میکنن؟ ببینید هیچ محدودیتی وجود نداره، از استاندار رو نمیدونم نماینده مجلس بگیر تا یک به اصطلاح کسی که فعالیت‌های براندازانه داره یا حتی فعالیت‌های فرهنگی و مذهبی داره. شرطش این هست که اون فرم رو براش پر بکنند و ببرند قاضی مجوز بده. البته اطلاعات‌ها یک کلکی رو اینجا به قاضی میزنن که شاید الان که من افشا میکنم تا الان خود قاضی هم نمیدونستن. اون همین هست که فرض بفرمایید مثلا شماره من نوعی رو میخوان تحت شنود قرار بدن که براش مستند دارن و میدونن که قاضی این رو حکم رو خواهد داد، میان 3-4 تا از کیس های بعدی رو هم نام من شماره میدن، یعنی 5 تا شماره رو میگن که همه این شماره ها مال فلان کس هست و برای این حکم میگیرن و بقیه کیس هایی رو که احتمالاً خود قاضی هم ندونه و اینجوری دور بزنن. آقای رضایی، رصد کردن تلفن‌های همراه مخصوصا تو اعتراضای خیابونی چه جوری انجام میشه؟ اینو خیلی سوال کردن که آیا آدم میتونه بفهمه که داره شنود میشه و آیا میشه کاری کرد که تلفن همراه از تور کنترل شنود حکومتی محافظت بشه در واقع؟ بله، من اینجا دو تا توضیح بدم. یکی همون بحث شنود تلفن‌های همراه که عرض کردم طبق اون بحث تعمیر خط میشه. اگر در تماس‌های تلفنیتون احساس کردید که صدا داره برمیگرده، احتمال شنود وجود داره. البته 100% نیست، ولی یکی از نشانه هاست. این در عموم. اما در حوزه به اصطلاح ایام خاص مثل تجمعات، سپاه یک دستگاهی رو داره که نوعی سیمولاتور در واقع BTS هست. حالا گاهی به نام به اصطلاح سامانه جمال ازش نام میبرند، به اصطلاح شنود محیطی بهش میگند و غیره. این دستگاه یا در داخل یک خودرو به اصطلاح کار گذاشته میشه یا در نزدیکترین ساختمان آنجا میان و این رو مستقر میکنن. این به نوعی BTS رو شبیه سازی میکنه. اولین نشانه فعال شدن این سامانه این هست که سرعت اینترنت در اون منطقه خیلی کم میشه و 2G میشه، بالای 2G نیست. این سامانه همه تماس هایی که، یعنی همه گوشی هایی که در اون محیط هست، این رو میتونه رصد بکنه، اولا شماره هاشو در بیاره، میتونه به صورت گروهی روشون پیامک ارسال بکنه و یا از طریق همین بانک اطلاعاتی که تایید میکنه بعدم بتونه روش کار بکنه. این یکی از نشانه هاست. در سالهای گذشته این اتفاق افتاده، مثلا در اون جایی که تجمع هست یک پیامک تبلیغاتی روی گوشی هایی که اون BTS گرفته ارسال میکنن.
بعدها هر فرصت هر کسی که این پیامک رو گرفته میتونن برن سراغش که و بگن که شما در اون لحظه در اون منطقه بودید و ازش اعتراف بگیرن. راه مقابله این هست که یا گوشی رو نبرید اصلا، یا اگر میبرید حتما روی حالت پرواز بذارید، یعنی از دسترسی اینترنت و به اصطلاح امواج این رو دور نگه دارید. خب ببینید، یه سوال دیگه در همین رابطه، چرا فرمانده های سپاه گوشی که بهش نمیدونم بهش میگین گوشی لمسی، چرا گوشی لمسی هیچ وقت استفاده نمی کنن؟ آیا حالا اگه توضیح بدین شاید مردم هم سعی کنن استفاده نکنن، نمیدونم چرا گوشی لمسی حتما باید انگشتی باشه و هیچ وقت حمله می کنن فرمانده های سپاه گوشی لمسی رو؟ و خب توضیح هم دادین در مورد شنود که اگر خطری باشه خب شنود فرمانده های سپاه هم ممکن هست، همینطور که گفتین هیچ محدودیتی نداره، ولی این ماجرای تلفن های لمسی که حمله میشه توسط فرمانده های سپاه چیه؟ موضوع تلفن های لمسی نیست، موضوع تلفن های هوشمند هست، یعنی تلفن هایی که قابلیت وصل به اینترنت دارن، قابلیت نصب اپلیکیشن ها رو دارن، خب این رو به عنوان یک خطر احساس میکنن که بتوانند نفوذ بکنند. ضمن اینکه گوشی های هوشمند به هر حال جی پی اسش فعال هست، وقتی عکس میگیره متا دیتا روش سوار میشه که اون لحظه ای که بوده کجا بوده اینها هست. به خاطر این کلا برای فرمانده ها، البته برای همه پرسنل رسمی ممنوع کردند، ولی خب معمولا نمیتونن مجبور بکنند و همه رعایت بکنن، ولی فرماندهان رو حتما فشار میارن که این رو رعایت بکنن. البته اکثر فرماندهان در خونهشون گوشی هوشمند دارند، مثل بقیه پرسنل یک زندگی دوگانه ای در فرماندهان وجود داره. یعنی چی زندگی دوگانه ای آقای رضایی؟ زندگی دوگانه من اینجوری بگم که شاید هیچ گروهی به اندازه پرسنل سپاه دو چهرگی ندارن، یعنی زندگی دوگانه ندارن. در خارج از محیط پادگانی و اداره یک شخصیتی هستن، شاید تو خونهشون راحت ماهواره نگاه میکنن، اون وعده نمازشون قضا میشه، کارهایی میکنن که در داخل سپاه به اصطلاح به عنوان یک جرم و به اصطلاح دور از انتظار شأن پاسداری هست. به خاطر همین تقریبا در همه پاسدارا میشه این زندگی دوگانه رو مشاهده کرد. خب بذاریم برای اینکه قاطی نشه بحثمون، الان شاید برسیم برگردیم به این موضوعی که شما فرمودین، ولی همین ماجرای شنود و این بخش در واقع راه های تعقیب مراقبت سرکوب و عملیات روانی، به ویژه این عملیات روانی، کار بخش عملیات روانی، شیوه کارشون عملیات روانی سازمان اطلاعات سپاه چگونه است؟ معاونت 600 یا همون معاونت عملیات روانی در واقع معاونت ارشد در سپاه‌های استان هست، یعنی بعد فرمانده اطلاعات سپاه استان و جانشینش ارشدترین شخصی که وجود داره مسئول 600 اون سازمان هست که همه خروجی‌های سازمان از طریق 600 یا عملیات روانی به اصطلاح خارج میشه. در سازمان بسیط هم یک عملیات روانی داریم که دفعه قبل تا حدودی توضیح دادم شرایطی که در جامعه هست این رو رصد میکنه و سناریو عملیات روانی به اصطلاح تعیین میشه و پخش میشه. اما در سازمان اطلاعات شیوه یک مقداری متفاوت هست. اولا در تهران برخی از رسانه هایی مثلا همین خبر 23 تحت هدایت معاونت 600 قرار داره و یکی از کارهایی که تقریبا هر روز انجام میدن این هست که آیا امروز خبری برای 23 داریم یا نه و به چه شکلی بایستی این طرح بشه. سازمان های متعددی هم وجود داره، مثل سازمان اوج و به اصطلاح مؤسسات سایبری که خب هر وقت لازم شد برای جنجال خبری و استفاده رسانی وجود دارن. اما بیشتر اون چیزی که تحت عنوان عملیات روانی ازش صحبت می‌کنیم در سه حوزه قابل تعریف است: عملیات روانی برای تضعیف روحیه دشمن یا بر علیه دشمن که معمولاً 20% است، عملیات روانی برای روحیه دادن به خودی باز این هم 20% هست، اما مهمترین بخش این بخش خاکستری هست که خب در عملیات روانی میگن هر کسی توان
جذب بخش خاکستری رو داشته باشه، به اصطلاح قدرت با اون هست که عموم مردم هست. در واقع این که سپاه در سالهای اخیر دنبال رسانه بوده، شبکه تلویزیونی زده، روزنامه‌های مختلفی رو راه اندازی کرده، کانال‌هایی زده، کانال‌هایی که بعضی‌هاشون مستقیم دارن صحبت می‌کنن، بعضی‌هاشون غیر مستقیم، تاثیرگذاری بر روی اون 60% طیف خاکستری هست. ببینید، در حالا از کانال‌های فضای مجازی و اینها شما اشاره کردید، چه شیوه هایی داره اطلاعات سپاه برای جمع‌آوری اطلاعات افراد در فضای مجازی، برای چه اقدام و چه برای به اصطلاح تشکیل شناسنامه‌های اطلاعاتی و اینها، یا مثلا برای ایجاد کانال، گروه، پیجایی که ظاهراً محتوای ضدیت با حکومت دارن ولی نیروهای اطلاعات سپاه درست کردن برای شناسایی مخالفان، آیا حالا افزون بر توضیح نمونه هایی میتونیم بگین؟ در سپاه دو جور سایبری داریم. یک سایبری زیر نظر فرهنگی هست، همین هایی که مثلا میرن یکی رو تخریب بکنم زیر مثلا پیام خامنه‌ای بیان به به شه زهبگن، یا اتفاق خاصی افتاده یک نوع هشتگی مد بشه و بزنن، اینها زیر مجموعه معاونت فرهنگی سپاه دارن کار میکنن. یک سایبری تحت کد 2000 زیر نظر اطلاعات سپاه کار میکنه که اینها کارشون تخصصی هست، بیشتر روی افراد دارن کار میکنن، یعنی هر کسی که کیس شد اولین به استکارهایی که روش انجام میشه این هست که با به اصطلاح اپلیکیشن های ایشون تک بشه. خب میرن به اصطلاح در واتساپ چه اسمی هست، در توییتر چه جوری فعالیت میکنه، در فیسبوک چیه، عکسایی که داره، متادیتا های عکس ها، این قبیل اطلاعات رو میارن و روی به اصطلاح پرونده شون میذارن. در گروه هایی که کامنت میذاره، به اصطلاح مطالبی که گذاشته، همه اینها اخذ میشه. اما برخی از اپلیکیشن هایی هم هستن که برای جمع‌آوری کلی اطلاعات هستن. این که در سالهای اخیر خیلی تلاش میکنن که ملت رو به سمت اپلیکیشن های داخلی سوق بدن، به خاطر همین هست که انواع اطلاعات رو بخوان و بتونن از روی به اصطلاح موبایل افراد جمع بکنن. البته روش های مختلفی هست، نرم افزارهای هست که میره و شماره تلفن مخاطبین رو در میاره، از روی این شماره تلفن مخاطبین میتونن برخی افراد وابسته رو به اصطلاح به دست بیارن. حالا من اسم اون نرم افزار الان حضور ذهن ندارم، ولی فرض بفرمایید مثلا تلگرام افراد مختلف رو که شماره من رو ذخیره دارن پیدا میکنن. یکی نوشته مثلا سرهنگ علی رضایی، یکی نوشته پسرخاله علی رضایی، یکی نوشته استاد علی رضایی. با اینها میتونن رابطه افراد رو با هم به اصطلاح شناسایی بکنن که این هم یکی از روش هایی هست که سازمان اطلاعات سپاه ازش استفاده میکنه. آقای رضایی، مرکزی هست که تصمیم میگیره و اینو باز به جایی میده و اون دستور میده به اون بخش تخصصی سایبری، و بعد اون بخشی که شما فرمودید که میرن و به اصطلاح حمله میکنن، یه دفعه مثلا به حساب کاربری یه نفر کامنت های قلابی میذارن و اینها، اینا هر کدوم مرکزی هست برای هر کدوم از اینا و دستور میدن، چه جوریه؟ همین سایبری که عرض کردم مال نهادهای مثل همین سازمان و اوج و غیره، کمیسیونی که معمولا پشتش اطلاعات هست، شیوه عملیات روانی و جاهایی که باید مورد حمله قرار بگیره رو براشون تعریف میکنه، به صورت کمیسیونی هست. اینها معمولا برخی از رسانه ها مثل همین خبرگزاری فارس و غیره هم تحت پوشش قرار دارن، یعنی اگه قرار باشه عملیات روانی بشه صرفا در فضای مجازی بر روی شبکه‌های اجتماعی نیست، خبرگزاری ها و صدا و سیما و همه رو در بر میگیره. اما در حوزه اطلاعاتی معاونت 2000 در واقع یک رده خدمات رسان به بقیه معاونت ها هست که روی کیس ها دارن کار میکنن، کیسی رو معرفی میکنن که اونها برن روی اون کار تخصصی تخلیه شبکه های اجتماعی و عملیات سایبری و نفوذ رو انجام بدن. معاونت 2000 یعنی اون معاونت سایبری منظورتونه؟
بله آقای رضایی ازتون خواهش می‌کنم از شماره ها استفاده نکنین، اسمشون رو بگین برای اینکه مردم قاعدتا اسما رو میدونن دیگه، شماره ها رو حالا بلاوزه حرفه‌ای و تخصصی در داخل سپاه یا در داخل حکومت به طور کلی از شماره استفاده میشه، معاونت 600 معاونت 1200 فلان، ولی لطف بفرمایید شما اسما رو بگین. خب ببینین درباره فناوری شنود انواع و اقسامش، آیا جمهوری اسلامی ارتباط سایبری با چین یا روسیه یا کشورهای دیگه داره؟ در خصوص چین خدمت شما عرض بکنم، اون عکسی که حالا این رو من نمیخواستم بگم ولی به اینجا رسید گفتم، اون عکسی که اول نشون دادید سردار نویقدم و به اصطلاح آیه عاملی، وسط اینها پشت سرشون سردار جنزگاهی بود که یک زمانی مسئول اطلاعات نیرو زمینی بود، یک زمانی مسئول اطلاعات مرکز بود، در جمهوری آذربایجان مستشار نظامی بود و در این 5-6 سال گذشته در چین هست. لذا این رو گفتم که رابطه بین اطلاعات سپاه و چین در واقع مشخص بشه که یکی از سرداران ارشد سازمان اطلاعات در چین مستقر هست. علاوه بر این من اطلاع دارم که رابطه بسیار نزدیکی بین سایبری سپاه با روسیه دارند و سفرهای متعددی هم بین اینها وجود داشته. تا اونجایی هم که من شنیدم، یعنی اون موقعی که اتوماسیون اداری رو در سپاه را اندازی می کردن، خود مسئولین فاوا می گفتن که این اتوماسیون توسط روسها نوشته شده، یعنی امن‌ترین سامانه تبادل اطلاعات در سپاه با نظارت روسها یا توسط روسها تهیه شده. بله. خب یک موضوع دیگر آقای، این عکس رو دیگه خوب شد برداشتین دیگه حالم داشت بد میشد. یه موضوع دیگه درباره آقای احمدی نژاد که خیلی سر صدا میکنه و حالا سال 72 اردبیل شد استان با شهرستان های اطرافش، حالا باز نقشه‌ام میشه دید، اولین استاندار اردبیل هم شد محمود احمدی نژاد، دوره ریاست جمهوری هاشمی رفسنجانی بود. در 4 سال دوره استانداری احمدی نژاد از سال 72 تا 76، من نمیدونم شما چه سمتی داشتید آقای رضایی، آیا از فساد مالی احمدی نژاد و اطرافیاش در استانداری اردبیل اطلاعی دارید یا نه؟ ببینید من سال 72 تا 74 رو در تیپ بودم و کار طرح و برنامه یعنی کامپیوتر و مدتی هم در دفتر سردار نویقدم بودم. در همون دوره هم سفرهایی رو به جمهوری آذربایجان تحت قالب اون مستشاری نظامی داشتیم. اما از سال 74 تا 78 رو دانشجو بودم در دانشگاه تبریز. سال 78 که من برگشتم در یک مرکز اطلاعاتی به نام شبکه اطلاعاتی فجر مشغول به کار شدم که بعدها این شبکه اطلاعاتی فجر تبدیل شد به مرکز 14 مرسوم. یک دو ماه قبل از این که من بیام، رئیس شبکه فجر فردی به نام حاج کریم فتحی خودشو بازنشسته کرد. موقع بازنشستگی یک رقم کلانی رو به شبکه در واقع همینجوری هبه کرده بود، واگذار کرده بود که یکی دو سال همین مبلغ موند، چون مسئول قبلی جرأت نمی کرد از این استفاده بکنه. اما ماجرای این چی بود؟ اون قاچاق نفتی یا در واقع سواپ نفتی که بارها پروندهش مطرح شده در این دوره هست. در واقع یک توافقی بین ایران و جمهوری آذربایجان میشه که جمهوری آذربایجان نفت بده در آستارا و بیلسوار به ایران که مورد مصرف قرار بگیره در ایران، از اون طرف از تبریز به نخجوان نفت و مواد سوختی بدن. آقای احمدی نژاد این سواپ نفتی رو در اختیار آقای صادق محصولی قرار میده که بعدها وزیر کشور شد، از سرداران سپاه بود. صادق محصولی هم میاد از اطلاعات سپاه، حالا همکاری های صورت میگیره قطعا، و از همین آقای کریم فتی استفاده میکنه، بخشی از این نفت آذربایجان رو به ارمنستان صادر میکنن، در شرایطی که بالاخره آذربایجان و ارمنستان در شرایط نه جنگ نه صلح هستن، تازه آتش بس کردن، هنوز
آوارگان قره‌باغ اسکان نیافتند. این یکی از مواردی بود که به هر حال مورد انتقاد آذربایجان قرار گرفت و باعث دور شدن آذربایجان از ایران شد، ضمن اینکه آقای محصولی رو میلیاردر کرد، همچنین آقای کریم فتی انقدر داشت که یکی از به اصطلاح موارد کارخونه زمزم تبریز هست که ایشون رفت و اونجا رو خرید. لذا اینکه خود احمدی نژاد فساد مالی داشته باشه من اطلاع ندارم، ولی در خصوص اطرافیان این موضوع سواب نفتی فکر میکنم هیچ وقت هم به نتیجه نرسید اما وجود داشت. صادق محصولی که شد وزیرش بعدن در دولت نهم، و ولی اون کریم فتحی کجاست؟ زنده است؟ کریم فتحی به اصطلاح کسی هست که در عملیات کربلای چهار مسئول اطلاعات لشکر آشور است. ایشون اون موقع به نوعی یک خدمتی رو کرده جز اون ناگفته های جنگ. ایشون متوجه میشه، یعنی به قطعیت میرسه که عملیات کربلای چهار لو رفته و اگر بچه ها وارد بشن همه قتل عام خواهد شد. خیلی سر و صدا میکنه که جلوی عملیات رو بگیره. آقای امین شریعتی که فرمانده لشکر آشورا بود بهشون فشار میاره که جلوی عملیات رو بگیره. امین شریعتی هم با محسن رضایی به اصطلاح هماهنگ میشه، ولی محسن رضایی قبول نمیکنه چون اون سپاهیان محمد اعزام شده بودند و بالاخره دم عملیات بود. کریم فتی به خاطر اینکه حرف خودش رو تحمیل بکنه یک توتای لشکر رو بر میداره، قهر میکنه، از همون جبهه میاد عقب. این قهر کریم فتی باعث میشه که لشکر آشورا کمی تعلل بکنه و دیرتر عملیات بکنه، لذا در واقع تعداد شهدای لشکر آشورا کم هست. این ماجرا به خاطر اینکه سرپوشیده بشه و کریم فتی نره اینور اونور ازش صحبت بکنه، در واقع اون چجوری میگن امتیاز رو بهش دادن و بعد اونم دیگه کریم فتی رفت و زندگی اشرافی خودش رو پیگیری کرد. هرچند اخیراً ظاهراً خود طائب اومده یک گروهی رو در آذربایجان تشکیل داده به نام مدافعین آذربایجان که کریم فتی رو آوردن گذاشتن رئیسش و تعدادی از نیروهای اطلاعاتی بازنشسته رو هم دارن هدایت میکنن که مثلا جلوی تجزیه طلبی رو بگیرن. آقای رضایی یعنی به کریم فتحی که از فرماندهان سپاه بود در اون عملیات جنگ ایران عراق، بهش در واقع از طریق احمدی نژاد بهش حق و سکوت میدن که اون پروژه قاچاق سواب نفت. چرا میگیم قاچاق سواب نفت؟ مگه نگفتین که جمهوری آذربایجان خودش توافق کرده بود که نفتو بده و در ایران مصرف بشه و معادلش بره به نخجوان؟ مگر این مورد توافق جمهوری آذربایجان نبود؟ بله قرار بود اون نفت در ایران مصرف بشه، نه اینکه به دشمن آذربایجان فروخته بشه. مشکل اینجا بود. به جمهوری ارمنستان فروخته بشه، یعنی ضمن این که اون توافق رو انجام ندادن بلکه به دشمن آذربایجان نفت آذربایجان رو دادن. یعنی فهمیدم، یعنی به نخجوان رفتنش رو توافق نکرده بود. چرا به نخجوان قرار بود از تبریز بدن، نه اینکه نفت خود آذربایجان رو. متوجه شدم. خب آقای رضایی، یک اسنادی هست که نشان میدهد در 15 سال گذشته، لااقل از سال 2009 دیگه، این اسناد رو به ویژه سازمان‌های اطلاعاتی آمریکا و اروپا دنبال کردند که حداقل در 15-16 سال گذشته سپاه قاچاقچی اصلی مواد مخدر از راه جمهوری آذربایجان به اروپا بوده. چقدر در این زمینه میدونید؟ تقریبا در دهه 80، یعنی همون دوره‌ای که آقای احمدی نژاد اومده بود و میزان تحریم ها زیاد شد، سر و کله قاچاقچیان بین المللی که دنبال ارتباط با جمهوری اسلامی و مخصوصا سپاه بودن در مرزهای مختلف پیدا شد. خب با هم در مرز جمهوری آذربایجان بودیم و مسئولیت داشتیم. حتی اگر به اصطلاح اینها مراجعه میکردن به رده های دیگه، اینها رو معمولا هدایت میکردن به سمت ما و گفتگوهای انجام میشد، اما در حد گزارشگیری و فرستادن گزارش ها. این افراد عمدتا خودشون رو اوکراینی معرفی میکردند و حاضر بود و میگفتن که ما به نمایندگی از
اون تشکیلات یا اون باند اومدیم، هر چیزی که لازم داشته باشید و نتونید از جامعه جهانی تهیه بکنید ما حاضریم به شما بدیم. از موتور هواپیما گرفته تا نمیدونم قطعات تانک، تا اسلحه، تا اورانیوم غنی شده، تا نمیدونم قطعات مورد نیاز در سانتریفیوژها، اینها ما هدایت که میکردیم به تهران، گزارشات میرسید. به مرور در سپاه قدس یک بخش اقتصادی درست شد که بتونه اینها رو پیگیری بکنه و به این سمت هدایت شد. در همین دوره آقای مسئول، آقای حقیقت‌پور، منصور حقیقت‌پور که از فرماندهان ارشد سپاه قدس بود، به عنوان استاندار اردبیل منصوب شد و پس از این برخی از پروژه ها در استان اردبیل، مثل البته نه در استان اردبیل بود بلکه نزدیک به اردبیل بود، سد خدا آفرین توسط سپاه شروع شد. سفرهایی هم از سوی فرماندهان ارشد مثل آقای رحیم صفوی به منطقه شد. قبل از این سد بهانه شد تا در واقع سپاه قدس در آن سوی عرض به مساحت، حالا تا اونجایی که من شنیدم 5 کیلومتر مربع یا 5 کیلومتر دورتر از جایی که داریم سد رو میسازیم، در اختیار خودش بگیره. نیروهای ارمنی هم اینجا نیاد. خب طبیعی هست که اینجا بهترین مکان برای دپو و قاچاق انواع محصولاتی بود که یا جمهوری اسلامی نیاز داشت یا میخواست این رو صادر بکنه. این قاچاقچی ها هم طبیعتاً دنبال پول نبودند که پول بگیرن، دنبال کالاهایی بودند که ارزش افزوده داشته باشه. یکی از کالاها نفت بود که بر روی دریا میگرفتن، در ازای اون مثلا به یمنی ها، به حزب الله یا هر کجای دیگه اسلحه یا اون تسلیحات که لازم بود اونها رو میدادن که ردپای جمهوری اسلامی نباشه، یا اینکه مواد مخدر بود که خیلی ساده تر بود و به نوعی جمهوری اسلامی هم حالا در اون گفتگوهای خصوصی که هم گفته میشد که بالاخره در این جنگ دشمن ما داره از همه ابزاراش بر علیه ما استفاده بکنه، یکی از ابزارهایی که ما میتونیم بر علیهش استفاده بکنیم مواد مخدر هست، لذا گسیل مواد مخدر به سمت اروپا در واقع از مجراهای مختلف صورت میگرفت که همین سد هم یکی از اون مجراها بود. آقای رضایی همچنان ادامه داره دیگه این؟ همچنان ادامه داره. حالا یه چیزی رو بگم شاید برخی از گره ها رو باز بکنه. ببینید اگه اخبار جمهوری آذربایجان رو، جنگ قره‌باغ رو پیگیر شده باشید، آذربایجان ادعا میکنه که جمهوری اسلامی ما رو در منطقه خداآفرین معطل کرد که نیروهای ارمنی پشتیبانی بیاد براشون. در واقع اتفاقی که افتاده بود این نبود. جمهوری اسلامی آذربایجان رو معطل کرد تا بتونه اون مراکز دپو رو خالی بکنه از اونجا، و به خاطر اینکه احتمال میداد شاید با نیروهای آذربایجانی درگیر بشه، اون شایعه حضور تکفیری ها برای جنگ قره‌باغ رو مطرح کرد که اگر یک وقتی با ارتش آذربایجان درگیر شد، افکار عمومی رو اینجور توضیح بکنه که من با تکفیری ها اونجا درگیر شدم. این بله الان هم وجود داره. این سوال رو جواب بدم، دلیل اینکه یک سری تعهداتی هنوز باقی مونده بود برای اون قاچاقچی ها و یک منبع درآمدی بود، الان چون نمیتونن از منطقه قره‌باغ استفاده بکنن، مجبور میشن از خاک اصلی آذربایجان استفاده میکنن که خب الان اگه اخبار رو پیگیر باشید، هر ماه یکی دو مورد به اصطلاح مواد مخدر کلان پیدا میشه و هیچ وقت هم این مواد مخدر کلان اینور پیدا نمیشه، همیشه در داخل آذربایجان پیدا میشه. این نشون میده که خارج کردنش با هماهنگی هست. ببینید ما درباره اصولا نقش جمهوری اسلامی، حضور جمهوری اسلامی و نفوذ جمهوری اسلامی و سیاستاش در جمهوری آذربایجان باید مستقل صحبت بکنیم. الان فرصت کمه، من نمیخوام وارد اون حوزه بشیم که افزون بر توضیح های زی قیمت که شما دادید آقای رضایی، اجازه بدین در این فرصت باقی مانده باز برگردم روی سازمان اطلاعات سپاه. اجازه بدین یه عکس ماهواره مقر سازمان اطلاعات سپاه رو ببینیم در تهران. آدرسش کجاست این آقای رضایی؟ خب اینجا سازمان اطلاعات سپاه هست، پشت ستاد کل سپاه، در واقع میدان کلاهدوز به سمت رسالت تقریبا. اینجا مقر قدیمی نیرو دریایی سپاه هست، در واقع نیرو دریایی رو از اینجا
کوچ دادن و کل این مرکز رو در اختیار سازمان اطلاعات قرار دادن که خیلی از ساختمان ها مال همون نیروی دریایی هست، اما حداقل 4-5 ساختمان رو بعدن اینجا ساختن. ببینید، درباره خانه های امن سپاه در استان اردبیل اصولا چند خانه امن آیا می شود گفت؟ این می شود شاید معیاری برای بقیه ایران، حالا گرچه در تهران هم میشه بیشتره، در اونجا هست، با چه معیاری و مسئولش کیه این خانه های امن؟ خانه های امن یا مراکز پوششی، حالا اینجوری میگیم، در واقع مراکز پنهانی هست که حتی نیروهای به اصطلاح در حوزه حیطه بندی، یعنی در اون حوزه مسئولیت ندارن، از اینها آگاه نیستن. برخی از این مراکز پوششی مراکزی هستن که فعالیت اطلاعاتی در داخلش صورت میگیره اما تحت یک عنوان دیگری. به عنوان مثال، مثلا همین مرکز برونمرزی سپاه در آستارا تحت پوشش مؤسسه مهندسی نصر داره کار انجام میگیره. در واقع این پوشش مهندسی یک پوششی است بر روی فعالیت اطلاعاتی. یا مراکز مختلفی هست، مثلا بعضی جاها از مهدیه به عنوان یک خانه امن استفاده میشه. برخی از خانه های امن عمدتا اجاره ای هستند، یعنی سازمان ها به خاطر اینکه نیازشون برطرف بشه ملاقات هاشون رو اونجا انجام بدن یا برخی از فعالیت های پنهانی رو از اونجا کنترل بکنن، مراکزی رو اجاره میکنن. یعنی مراکزی معمولا 2-3 طبقه هست، یک یا دو طبقهش رو در اختیار پرسنل قرار میدن به اصطلاح، یا در یک طبقهشون فعالیت اطلاعاتی انجام میدن، یکی از طبقات هم به عنوان خانه امن میشه که ملاقات ها رو اونجا انجام میدن یا کارهای مثل مراقبت و نگهداری برخی موارد در اونجا ها انجام میگیره. لذا اینها ثابت نیستن، عمدتا سیار هستن و ممکنه هر سال هم جاهاشون هم تعدادشون عوض بشه. حتی شده در هتل آپارتمانی رو اجاره بکنن به صورت سالانه و به عنوان خانه امن ازش استفاده بشه، که همونجا بازجویی و احیانا شکنجه و نه بازجویی نیست. اینجا کارهای اطلاعاتی هست، کارهای اطلاعاتی، مثلا با منبع ملاقات بکنن، با مخبر ملاقات بکنن، یکی رو تخلیه اطلاعاتی بکنن. عمدتا بازجویی اینا برمیگرده به بازداشتگاه ها که خب الان البته یک سری مراکز پوششی رو بعدها ساختن، مخصوصا بعد 95، مثلا همین سالن های ورزشی که به وفور ساختن. مثلا در استان اردبیل تا اونجایی که من میدونم شاید 90 تا تو برنامه بود سالن ورزشی بسازن. این سالن های ورزشی خیلی هم به اصطلاح للهی نیست که ورزشی باشه، یا مقر گردان های امام حسین هست، یا مرکزی برای دپو نیرو در شرایط خاص هست، یا بازداشت موقت هست، و البته در شرایط عادی ورزش هم اجازه میدن که در اون انجام بگیره. آقای رضایی، من چند تا سوال رو کوتاه ازتون میپرسم، یک کلمه لطفا جواب بدین تا برسیم. یکی این که سازمان اطلاعات سپاه چند نفر پرسنل ثابت داره در سراسر کشور؟ سازمان اطلاعات رو وقتی ساختند با 4000 نفر، یعنی ساختار و سازمان رو برای 4000 نفر ساختند. سال 88 سال 80 2000 نفر در ستاد سازمان باشند در تهران، 2000 نفر در همه کشور استان ها. حقوق مدیران و مسئولان اطلاعات سپاه چقدره و آیا بیشتر در آپارتمان مجموعاً در یک جا آپارتمان های سازمانی زندگی میکنه یا تو شهر پراکنده؟ نه، پراکنده هستن. حالا اونایی که خونه دارن، اگر کسی هم در خانه های سازمانی باشه، متمرکز ویژه نیروهای اطلاعاتی نیست. ضمن این که این رو در کل بگم، حالا خیلی اون مدیران ارشد سازمانی رو نمیدونم در حد سردار، اما در کل حقوق پرسنل سپاه خیلی هم نیست. یکی از دلایل این هست که اصولا از فقر به عنوان ابزاری برای نگه داشتن نیروها استفاده میشه، کما اینکه در نیروی انتظامی هم همین طور هست، در ارتش هم همین طور هست. پرسنل رو به نوعی وابسته نگه میدارن. اکثر پیام هایی که من میگیرم به اصطلاح از دوستان، میگن که به خدا سپاه برای ما یک شغل هست، فقط اگر بتونیم شغل دیگری رو داشته باشیم تو این شرایط اقتصادی یک روزم نمیمونیم. این رو من خیلی میگیرم این روزها. البته خب امتیازهایی هست، امتیازهای اجتماعی
و به هر حال تسلط قدرت و غیره. ببینید آخرین سوال، خیلی خیلی کم وقت داریم، فقط بفرمایید که لباس شخصی ها زیر مجموعه چه ارگانی هست؟ لباس شخصی ها یک ارگان واحد نیستن، باز اینو نمیشه یک دقیقه توضیح داد. ساختارهای مختلفی هست از نیروهای اطلاعاتی مثل وزارت اطلاعات یا حفاظت اطلاعات که در هیچ سازمان دیگه ای نیستن، سازمان ضد شورش در شرایطی که خطر زیاد باشه رأساً اقدام میکنن، تا برخی از سرداران و افرادی مثل همون چی بود آقای قاسمی در تهران و در استانهای مختلف، اینها برای خودشون یک گروه های چماغدار درست کردن و در شرایط خاص اینها رو وارد میکنن با به اصطلاح توسل به مقدسات و اینها ضد انقلاب اند و شورش اند و اینها از اینها استفاده. آقای رضایی متاسفانه فرصت تمام شد برای امشب. بحث بویژه، بحثایی که سوالهایی که آماده کرده بودم، ساختار ترور در سپاه و مسئله خارج از کشور و غیره و غیره موند. حالا ببینیم بعد چی کار خواهیم کرد. بسیار از شما سپاسگزارم. ممنون از شما. بریم پرده آخر. گنجشکو پناه میداد به امام رضا، قسم حدیث با سنده. گنجش کمد گفت آقا بچه ما میخوان مار بخوره، فرمود بودود بید نگذارید مار بچه هاشو بخوره. گنجش که پناه میدن. الله ماشالله، الله ماشالله، خیلی قشنگند بابا. جای دیگه نرید، خدا میدوند خبری نیست، خدا میدوند خبری نیست. شب و روزگار خوش.